وقتی اسم مخالفت و بیعت نکردن با یزید میاد، معمولا فقط یه اسم توی ذهنمون روشن میشه: امام حسین علیه السلام. اما واقعیت اینه که امام حسین علیه السلام تنها کسی نبود که با یزید مخالفت کرد. تو همون دوره حداقل 4 چهره بزرگ و اثرگذار بودن که با خلافت یزید بیعت نکردند. اما نکته مهم اینه که این 4 نفر 4 جور متفاوت نگفتن. یکی راهش به کربلا ختم شد، دیگری به حکومت در مکه، یکی با احتیاط جلو رفت و یکی هم تا آخر ایستاد، بدون اینکه دنبال قدرت باشه. امروز میخوایم با هم بررسی کنیم این 4 نفر چه کسانی بودن، چرا با یزید مخالفت میکردن و مهمتر از همه چرا مسیرشون اینقدر با هم فرق داشت. درود دوستان، من ارسلان هستم و منم بهاره. به کانال رئال هیستوری خوش اومدید. بذارید برگردیم به سال 56 هجری، زمانی که معاویه ابن ابوسفیان خلیفه اموی یه تصمیم خیلی مهم و در عین حال جنجالی گرفت. معاویه تصمیم گرفت پسرش یزید رو به عنوان ولیعهد معرفی کنه. تصمیمی که در واقع قدم بزرگی بود برای تبدیل خلافت به یک حکومت موروثی. برای اینکه این تصمیم را عملی کنه، معاویه اول از همه سراغ مدینه رفت. اونجا مروان ابن حکم که والی مدینه بود رو مأمور کرد تا از مردم برای یزید بیعت بگیره. اما ماجرا به این سادگی ها هم پیش نرفت. معاویه برای گرفتن بیعت فقط به حرف و مذاکره اکتفا نکرد. هم فشار سیاسی در کار بود، هم تهدید نظامی. هدفش کاملا روشن بود: بیعت عمومی برای یزید به هر قیمتی. با این حال مقاومت بعضی از چهره‌های بزرگ و با نفوذ دنیای اسلام باعث شد این پروژه اونطور که معاویه میخواست جلو نره. مخالفت این افراد جدی بود و کار رو برای مروان سخت کرد. همین شد که معاویه خودش دست به کار شد. شخصا به همراه 1000 سوار راهی حجاز شد تا از نزدیک اوضاع رو مدیریت کنه. بعد از گفتگوها و فشارهایی که انجام شد، در نهایت بخش قابل توجهی از مردم حجاز با یزید بیعت کردند. اما نکته مهم اینه که همه تسلیم نشدند. یه عده همچنان سر موضعشون ایستادن و حاضر نشدن زیر بار این بیعت برن. در رأس این مخالفان نامهای خیلی مهمی دیده میشه. افرادی مثل امام حسین علیه السلام، عبدالله ابن زبیر، عبدالله ابن عمر، عبدالرحمن ابن ابوبکر، منذر ابن زبیر، عبدالرحمن ابن سعید، عابس ابن سعید، عبدالله ابن حنظله، محمد ابن حنفیه، عبدالله ابن عباس و عبدالله ابن جعفر. اینها افرادی نبودن که جامعه از اسمشون صادرت بشه. امتناع این اشخاص از بیعت نشون دهنده یه شکاف عمیق توی جامعه اسلامی اون روزگار بود. شکافی که ریشش برمیگشت به مخالفت با سیاست‌های معاویه و مخصوصاً تلاشش برای تبدیل خلافت به سلطنت خانوادگی. در واقع خیلی از تاریخ پژوها این اتفاق رو پیش درآمد حوادث بزرگی میدونن که بعداً رخ داد. از جمله قیام امام حسین علیه السلام در کربلا و همینطور ادعای خلافت عبدالله ابن زبیر در مکه. ایستادگی این افراد تأثیر مستقیمی روی مسیر تاریخ اسلام گذاشت و به وضوح نشان داد که همه مسلمان‌ها با این تغییر ساختار قدرت موافق نیستند. وقتی معاویه از دنیا رفت، یزید بلافاصله به پسر عموش ولید ابن عتبه حاکم مدینه نامه نوشت و ازش خواست که از سران مدینه برای او بیعت بگیره. اما باز هم ماجرا همونجا متوقف نشد. از بین چهره‌های سرشناس مدینه که توی مسائل اجتماعی و سیاسی نقش داشتن، چند نفر خیلی صریح گفتن نه. امام حسین علیه السلام، عبدالله ابن زبیر، عبدالله ابن عمر و عبدالرحمن ابن ابوبکر از جمله کسانی بودند که با یزید بیعت نکردند. البته این نکته خیلی مهمه که بدونیم بیعت نکردن این 4 نفر به این معنا نیست که در مدینه یا در کل دنیای اسلام غیر از اینها همه با یزید بیعت کرده بودند. نه، همونطور که قبلتر گفتیم افراد سرشناس دیگه‌ای هم بودن که زیر بار بیعت نرفتن. اما اسم این 4 نفر برجسته شد چون معاویه به طور خاص به یزید وصیت کرده بود که حتما از اینها بیعت بگیره. به همین دلیل مخالفتشون کاملا علنی شد و مردم دربارش حرف می‌زدن و تحلیل می‌کردن. یه نکته مهم دیگه هم اینه که نباید شرایط اجتماعی اون زمان رو با امروز یکی بدونیم. جامعه اون دوره قبیله‌ای بود.
مردم هر قبیله عملاً تابع رئیس قبیلهشون بودن. اگر رئیس یک قبیله با حاکم وقت بیعت میکرد، این بیعت به حساب کل قبیله گذاشته میشد و اگر مخالفت میکرد یعنی اون قبیله هم مخالفه. همین ساختار قبیله‌ای باعث میشد که بیعت یا عدم بیعت چند نفر محدود تأثیر خیلی گسترده‌ای توی جامعه داشته باشه. امام حسین علیه السلام سومین امام شیعیان در مدینه به دنیا اومد و بنابر قول مشهور تولدش برمیگرده به سال 4 هجری. امام حسین علیه السلام فرزند امام علی علیه السلام و حضرت فاطمه سلام الله است و نوه پیامبر اسلام حضرت محمد صلی الله، یعنی شخصیتی که از همون ابتدا جایگاهش توی تاریخ اسلام کاملا مشخصه. بعد از شهادت برادرش امام حسن علیه السلام، امام حسین حدود 11 سال مسئولیت امامت شیعیان رو بر عهده داشت. دوره‌ای که بخش مهمی از اون همزمان با حکومت معاویه بود. با مرگ معاویه شرایط به کلی تغییر کرد. یزید به قدرت رسید و بلافاصله مسئله بیعت گرفتن رو مطرح کرد. امام حسین علیه السلام بیعت با یزید رو مشروع نمی‌دونست. از نگاه امام این بیعت فقط یک مسئله شخصی یا سیاسی نبود، بلکه پای دین و سرنوشت جامعه اسلامی وسط بود. طبق گزارش‌های تاریخی یزید دستور داده بود که اگه امام حسین علیه السلام بیعت نکنه او را به قتل برسونند. در چنین فضای امام برای حفظ جان خودش و خانواده‌اش و همینطور برای اینکه بتونه موضعش را روشن‌تر اعلام کنه، در رجب سال 60 هجری قمری مدینه رو ترک کرد و راهی مکه شد. امام حسین علیه السلام حدود 4 ماه در مکه اقامت داشت. توی همین مدت نامه‌های زیادی از طرف مردم کوفه به دستش رسید. نامه‌هایی که توش از امام می‌خواستن رهبری و زمام امور را به دست بگیره و به کوفه بیاد. برای بررسی اوضاع امام پسر عموش مسلم ابن عقیل رو به عنوان نماینده به کوفه فرستاد. مسلم بعد از بررسی شرایط خبر از همراهی و حمایت مردم کوفه داد. بر همین اساس امام حسین علیه السلام در ذی‌حجه مکه رو ترک کرد و به سمت کوفه حرکت کرد، بیخبر از اینکه خیلی زود شرایط در کوفه عوض میشه. مردم پیمان شکنی میکنن و مسلم ابن عقیل به شهادت میرسه. در همین فاصله عبیدالله ابن زیاد والی کوفه از حرکت امام حسین علیه السلام به سمت کوفه باخبر شد و برای مقابله با او نیروهای نظامی رو به حرکت درآورد. اولین برخورد جدی با سپاهی به فرماندهی حر ابن یزید ریاحی اتفاق افتاد. سپاه حر راه رو بر امام بست و عملاً اجازه نداد کاروان امام به سمت کوفه ادامه مسیر بده. در این شرایط امام حسین علیه السلام راهی جز این نداشت که مسیر حرکتش رو تغییر بده و به سمت سرزمینی بره که بعدها به نام کربلا در تاریخ موندگار شد. سرانجام در روز عاشورا سال 61 هجری قمری نبردی نابرابر بین امام حسین علیه السلام و یاران اندکش با لشکر کوفه به فرماندهی عمر ابن سعد در گرفت. این جنگ به شهادت امام حسین علیه السلام و یاران وفادارش انجامید. واقعی که نه تنها مسیر تاریخ اسلام بلکه وجدان تاریخ بشر رو برای همیشه تحت تاثیر قرار داد. عبدالله ابن زبیر در سال اول هجری در شهر مدینه به دنیا اومد. پدرش زبیر ابن عوام بود، یکی از چهره‌های شناخته شده صدر اسلام، و مادرش اسما دختر خلیفه اول ابوبکر. یعنی عبدالله ابن زبیر از همون ابتدا هم از نظر خانوادگی و هم از نظر جایگاه اجتماعی جزو چهره‌های مهم جامعه اسلامی به حساب می اومد. بعد از اینکه یزید ابن معاویه به قدرت رسید، طبق روالی که داشت به ولید ابن عتبه حاکم مدینه دستور داد که از چهره‌های سرشناس شهر برای او بیعت بگیره. یکی از این افراد عبدالله ابن زبیر بود. نماینده حاکم مدینه شبانه به در خانه عبدالله رفت و ازش خواست که برای بیعت با یزید حاضر بشه. اما عبدالله زیر بار بیعت شبانه نرفت. گفت این کار باید در روز و به صورت علنی انجام بشه و تصمیم گیری رو موکول کرد به فردا. وقتی صبح شد، عبدالله موضعش رو کاملا شفاف اعلام کرد. او صراحتاً گفت که با یزید ابن معاویه بیعت نمی‌کنه و دلیلش هم روشن بود. از نظر عبدالله یزید صلاحیت تصدی مقام خلافت رو نداشت. بعد از اعلام این موضع، عبدالله ابن زبیر دیگه موندن در مدینه رو به صلاح ندید. همون شب مدینه رو ترک کرد و
به سمت مکه حرکت کرد. وقتی وارد مکه شد خودش را اعز الله نامید، یعنی کسی که به حرم الهی پناه آورده و در پناه خانه خداست. مدتی بعد عبدالله ابن زبیر پا رو فراتر گذاشت و ادعای خلافت کرد. او در مکه حکومتش رو تشکیل داد و کم کم تونست کنترل این شهر رو به دست بگیره. عبدالله ابن زبیر حدود 9 سال بر مکه حکومت کرد. دوره‌ای که تقریباً به طور مداوم با خلفای اموی به ویژه عبدالملک ابن مروان درگیر بود. ایستادگی عبدالله ابن زبیر در برابر امویان و تلاشش برای حفظ استقلال مکه باعث شد که به یکی از چهره‌های شاخص و تاثیرگذار تاریخ اسلام تبدیل بشه. شخصیتی که حاضر نشد زیر بار خلافت اموی بره و هزینه این مخالفت را هم تا آخر پرداخت کرد. در نهایت در سال 73 هجری عبدالملک ابن مروان حجاج ابن یوسف ثقفی رو به عنوان فرمانده نظامی به حجاز فرستاد. حجاج مکه رو محاصره کرد، محاصره‌ای که حدود 8 ماه طول کشید. در این مدت فشار شدیدی روی عبدالله ابن زبیر و یارانش وارد شد. حجاج حتی از منجنیق هم استفاده کرد و کعبه رو هدف قرار داد. اتفاقی که یکی از تلخ‌ترین و جنجالی‌ترین رخدادهای تاریخ اسلام به حساب میاد. در نهایت عبدالله ابن زبیر در نبردی سخت کشته شد و حکومتش در مکه به پایان رسید. بعد از کشته شدن عبدالله ابن زبیر حجاج دستور داد سر او را برای عبدالملک ابن مروان بفرستند و پیکرش رو به دار آویخت. بنابر نقل‌های تاریخی بدن عبدالله ابن زبیر حدود 1 سال بر دار باقی موند تا اینکه مادرش شخصاً از حجاج خواست اجازه بده بدن فرزندش پایین آورده بشه. اگر محتوای این کانال رو پسندیدید و دوست داشتید و تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لایک و کامنت هم یادتون نره. عبدالله ابن عمر حدود 11 سال پیش از هجرت در مکه به دنیا اومد. او یکی از شناخته شده ترین چهره‌های نسل اول اسلام به حساب میاد و در عین حال یکی از بزرگترین راویان حدیث در تاریخ اسلامه. عبدالله پسر عمر ابن خطاب خلیفه دوم و برادر همسر پیامبر اسلام محسوب میشد. یعنی هم از نظر خانوادگی و هم از نظر جایگاه اجتماعی در مرکز تحولات صدر اسلام قرار داشت. او در بسیاری از رویدادها و لشکرکشی‌های مهم نظامی حضور داشت. از جمله در غزوه موته، فتح مکه، لشکرکشی به مصر، جنگ نهاوند، جنگ گرگان و طبرستان و حتی در جنگ قسطنطنیه در سال 49 هجری قمری. این حضورها نشون میده که عبدالله ابن عمر برخلاف روحیه محتاطش در میدانهای نظامی نقش فعالی داشت. شاید اولین مسئولیت جدی سیاسی عبدالله ابن عمر به واپسین روزهای زندگی پدرش برگرده. زمانی که عمر در بستر مرگ بود، به عبدالله مأموریت داد که در شورای انتخاب خلیفه بعدی نقش مشورتی داشته باشه. البته با این تأکید که نه حق رأی داشته باشه و نه خودش نامزد خلافت بشه. در سالهای بعد هم عبدالله ابن عمر همین رویکرد رو حفظ کرد. یعنی معمولا وارد درگیری‌های سیاسی نمی‌شد و وقتی امت اسلامی روی فردی به اجماع می‌رسید، بعد از اون اجماع با خلیفه بیعت می‌کرد. عبدالله ابن عمر در زندگی شخصی و اجتماعی به شدت احتیاط پیشه بود. در ماجرای حکمیت نام عبدالله ابن عمر به عنوان گزینه خلافت مطرح شد. ابو موسی اشعری پیشنهاد خلافت او را داد، اما عمرو عاص با این پیشنهاد مخالفت کرد و گفت عبدالله ابن عمر صلاحیت حکومت رو نداره. همین موضع گیری باعث شد که مسئله از همونجا منتفی بشه. وقتی نوبت به خلافت یزید ابن معاویه رسید، عبدالله ابن عمر در ابتدا این خلافت رو نپذیرفت. دلیلش هم روشن بود. او معتقد بود که معاویه با تعیین یزید به عنوان جانشین بدعتی در انتخاب خلیفه ایجاد کرده و به همین خاطر یزید رو شایسته خلافت نمیدونست. با این حال در منابع تاریخی نقل شده که پس از مرگ معاویه، عبدالله ابن عمر بلافاصله با یزید بیعت کرد. نکته قابل توجه اینه که عبدالله ابن عمر با عبدالله ابن زبیر هم بیعت نکرد. هرچند در مقایسه بین این دو، عبدالله ابن زبیر رو شایسته تر از یزید میدونست. این موضع گیری ها نشون میده که عبدالله ابن عمر تا آخر عمر
همون خط احتیاط و دوری از تقابل مستقیم سیاسی رو دنبال می‌کرد. در نهایت عبدالله ابن عمر در سال 73 هجری و در سنی بیش از 80 سال از دنیا رفت. شخصیتی که اگرچه کمتر وارد درگیری‌های سیاسی شد، اما نقش پررنگی در نقل حدیث و شکل‌گیری سنت‌های اسلامی داشت. عبدالرحمن ابن ابوبکر در شهر مکه به دنیا اومد. پدرش ابوبکر خلیفه اول و مادرش ام رومان بود. عبدالرحمن در نبرد بدر در صف کفار حضور داشت و هنوز اسلام نیاورده بود. اما بعد از مسلمان شدنش مسیر زندگیش کاملا تغییر کرد. از اون به بعد در جنگ‌ها و لشکرکشی‌های مهمی مثل جنگ احزاب، تبوک و بنی مصطلق در کنار سپاه اسلام جنگید و حضور فعالی داشت. بعد از وفات ابوبکر، عبدالرحمن به یکی از افراد مورد اعتماد عمر خلیفه دوم تبدیل شد و جایگاهش در ساختار سیاسی و اجتماعی جامعه اسلامی تثبیت شد. در جریان جنگ جمل عبدالرحمن در کنار خواهرش عایشه قرار گرفت و در مقابل محمد ابن ابوبکر برادر ناتنیش جنگید، کسی که از یاران نزدیک و فرماندهان سپاه خلیفه وقت مسلمانان حضرت علی علیه السلام به شمار می‌رفت. این تقابل خانوادگی یکی از نمونه‌های روشن شکاف‌های عمیق سیاسی و اجتماعی اون دوره بود. وقتی معاویه مسئله جانشینی یزید رو مطرح کرد، عبدالرحمن از جمله کسانی بود که به صراحت اعتراض کرد. او در واکنش به این تصمیم گفت: می‌خواهید سنت قیصر و کسری رو زنده کنید؟ یعنی آشکارا سیاست معاویه را با نظام‌های سلطنتی روم و ایران مقایسه کرد. این اعتراضها بی‌هزینه هم نبود. مروان ابن حکم عبدالرحمن را به مرگ تهدید کرد، اما با این حال عبدالرحمن دست از مخالفت برنداشت و همچنان علیه حکومت یزید سخن می‌گفت. حتی وقتی معاویه تلاش کرد با پول او را به بیعت با یزید راضی کنه، عبدالرحمن قاطعانه این پیشنهاد را رد کرد و حاضر نشد موضعش را عوض کنه. برای اینکه به طور کامل از فشار بیعتگیری دور بشه، پیش از پایان گرفتن روند بیعت با یزید، عبدالرحمن راهی مکه شد. اما پیش از اون که به مکه برسه در سال 53 هجری از دنیا رفت. بعد از وفاتش پیکرش رو به مکه منتقل کردن و در همونجا به خاک سپردن. اگه بخوایم این 4 شخصیت مخالف بیعت با یزید رو کنار هم بذاریم، در نگاه اول شاید به نظر بیاد همشون یه موضع داشتن، مخالفت با یزید. اما واقعیت اینه که نوع مخالفت، دلیل مخالفت و مسیرشون خیلی با هم فرق داشت. امام حسین علیه السلام اساساً مسئلهش با یزید مسئله مشروعیت دینی بود. از نگاه امام، یزید نه تنها شایسته خلافت نبود، بلکه بیعت با او به معنای تایید انحراف در دین بود. امام حسین علیه السلام نه بیعت کرد، نه سکوت و نه دنبال مصالحه رفت، بلکه وارد مسیری شد که به شهادت آگاهانه ختم شد. هدفش هم روشن بود: اصلاح امت جدش، یعنی ایستادن در برابر تبدیل خلافت اسلامی به سلطنت موروثی، حتی اگه هزینه‌اش جان خودش و خانواده‌اش باشه. عبدالله ابن زبیر هم با یزید بیعت نکرد، اما از زاویه‌ای کاملا متفاوت. او بیشتر از اینکه دغدغه اصلاح دینی داشته باشه، دنبال خلافت و قدرت سیاسی بود. عبدالله ابن زبیر بیعت نکرد، به مکه پناه برد، ادعای خلافت کرد و عملاً یک حکومت موازی با امویان ساخت. او حاضر بود برای این هدف بجنگه، محاصره بشه و حتی زیر بار حمله به مکه و کعبه بره. در نهایت هم در میدان سیاست و جنگ کشته شد، نه در مسیری شبیه کربلا. پس مخالفتش واقعی بود، اما جنسش سیاسی حکومتی بود، نه اصلاحگرانه به معنای حسینی. عبدالله ابن عمر یه شخصیت کاملا متفاوت بود. او نه اهل قیام بود، نه اهل حکومت، نه اهل درگیری مستقیم. عبدالله ابن عمر در ابتدا خلافت یزید رو به دلیل بدعت بودن نپذیرفت، اما بعد از مرگ معاویه بنا بر نقل‌ها بیعت کرد. نه با یزید جنگید، نه با ابن زبیر بیعت کرد. منطقش این بود که وقتی اجماع شکل گرفت، برای جلوگیری از فتنه بیعت میکنم. او یزید رو شایسته نمیدونست، اما حاضر هم نبود برای این مخالفت هزینه اجتماعی یا سیاسی بده. به همین دلیل نماد احتیاط و پرهیز از درگیری در این ماجراست.
ولی عبدالرحمن ابن ابوبکر یه جایی بین اینها میسته. او نه مثل امام حسین وارد قیام شد، نه مثل ابن زبیر ادعای خلافت کرد و نه مثل ابن عمر سکوت کرد. عبدالرحمن به صراحت به معاویه اعتراض کرد، تهدید شد، تطمیع شد، اما بیعت نکرد. او موضعش رو گفت، هزینه‌اش رو هم پذیرفت، اما دنبال تشکیل حکومت یا قیام نظامی نرفت. مخالفتش بیشتر اعتراضی و افشاگرانه بود. پس وقتی به این 4 نفر نگاه میکنیم میبینیم که مخالفت با یزید فقط یک نه ساده نبود. هر کدوم از این آدم‌ها با منطق، جایگاه و هزینه‌ای متفاوت نگفتند. امام حسین با جانش، عبدالله ابن زبیر با حکومتش، عبدالله ابن عمر با احتیاطش و عبدالرحمن ابن ابوبکر با ایستادن و نپذیرفتن. حالا سوال اینجاست، اگه شما جای مردم اون زمان بودید کدوم مسیر رو قابل دفاع تر می‌دیدید؟ راه قیام، راه قدرت، راه احتیاط یا راه اعتراض بدون ورود به جنگ؟ نظرتون رو حتما توی کامنت ها برامون بنویسید. این بحث بدون نظر شما کامل نمیشه. اگه این ویدیو براتون مفید بود لایک رو فراموش نکنید. کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. و اگه فکر میکنید این بحث ارزش شنیدن داره ویدیو رو برای بقیه هم بفرستید. بهروزگار و شادکام باشید.